هر چقدر انسان به الله نزدیکتر میشه، عشقش به همسرش هم چی میشه؟ بیشتر میشه. نوع عشقی که داره دریافت میکنه از زمین نیست، از بالا دریافت میکنه و این باعث میشه رابطش عاشقانه تر بشه. لذا حضرت فرمود هر کس میخواد بدونه چقدر ما اهل بیت رو دوست داره، ببینه چقدر همسرش رو دوست داره. عشقای بالایی عشقای پایینی رو تضمین میکنه، قوی میکنه. اینایی که ادا نماز خونا رو در میارن، ادای مسلمان رو در میارن ولی اضطراب دارن، بد اخلاقن، زود رنجن، عصبیان، بد دهنن، سوء ظن دارن، نامهربونن، این ادای ایمان رو دارن در میارن. ایمان اگر بیاد حتما با خودش چی داره؟ شادی و آرامش داره، حتما داره. اصلا میزان سنج برای ایمان یه نفر این نیست که چقدر نماز میخونه، چقدر کربلا رفته، چقدر مکه رفته، چند بار حاج خانم و حاج آقا شده، چقدر مهربانه نسبت به همسرش، پدرش، مادرش، خانواده همسرش، نسبت به همسایه‌هاش، نسبت به مردم، نسبت به حیوانات، نسبت به گیاهان.